سلام علیکم. سلام آقای حالت خوبه؟ خسته نباشی. راهیل خانم سلام. حالت خوبه؟ ما یه خورده یه شادو کنه داره اسپری زیم سیش هر کاری کنیم نیتریم که اسپری بزنیمش فراری کنیم. اسپری زیم که مالی خونه خارونه هر کاری کنیم مثلا فراری کنیم نیاز زیاد هم نار بعض موقع نور تو دام پزشکی سیم الان فراری کنیم ترسه نمیشه. بیا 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 فراری کنه. همین یه اسپری که بزنمش بیا. باشه بمیش وای یالا بفرم. سلام. سلام. خسته نباشی فاطمه خانم. حالت خوبه؟ سلامت. بفرما راحت. خوشم. بفرم. بیامالین دستور اگه اتو بزنی سرش خیلی خوب. آی سله شو بلنده شو بیا بیا بتابه بیا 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 وای کاری که ناشه وای کار بلنده دست تکون نه وای نه وای برای عقبوس وای بده بیا مرغ رو واسه دامسی داخل بیا بده بیا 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 بده بیا بودو بیا بیا بیا
چطور بی سیر صبح هم خرد سیری میاد بیا آمه بگه چه کرد بگه روش برک نایشم تا خدا بگه خسته نبوی چه خبر؟ اون راهیلم دون داوت جزیال ما هم غذای شادان دیم شو دست در به ازت چی بنه؟ این یه خورده الماس داره یه خورده ازگیتی اینو بنه؟ این الماسش اینو ها؟ اینه زر سیزن این الماس بنه؟ سیزن میشکنایی چی؟ سیزن یه ریش کنه بنه؟ شیشکنایی این چی نیسته؟ این چرخم خود درسی ازگیتی کنه تا بخیر به دوستی شایی برکی بری بهتر به دوستش نامه چی رو شما کنه؟ فقط خواه اینش کنه همون نام سر؟ تو اینی داخل آره رضا رای موازی بود نرس بست؟ باید بتیم خورمای سام بگم رای خورما با خورما بکنه خورماش باشه چی با خورما؟ ادو هیل ایوار نها به نیشو هیل همون ناره مچه؟ یه صاحبون باقصانو باید سب تکش کنیم یعنی یه تکه باد خراب شکنه یه تکه باز بشه زوره ولی به سه قسمت مساوی تقسیمش کنی حالا رنگ تقسیم می سمت بزنیم این باطنا بندی میشه باد خرابش نکن حیفه دارن خیال گوزل سوزی بود هم دید تمام گوشم شما نه خوبه اندازه نه اندازه باشکونه خشنگ نه تمیز نشو تمیز مباریم تمیز خیلی ممنون سلام عوض شو تو من چی لباس دارم چی با خورما مایی بیا با خورما بمید بخیر خسته و بیالی قشنگ رنگ خوردی بهتره محرمانه تر قشنگتر رنگ ها خوبه بهتره خود الماس باشه اذیت الماس مالی چرخه نه ماری بود تمیزه چند روز هم خسته بشی دست برم خورما برای تا یه داره ما تامونیم همین 3-4 روز دیدم فکر کنم بنمو ان شاء الله ایده همین 3-4 روز دادن بود بریم یه خورده مسائل رسن می صفه بگوشیم
راهیل هم خدای ما بدشانسی ما هم ده نامیده بودیم از این کارنامه ما خدا یه علاقه اشتراک شوق داشتیم که لااقل این ساختمون رو راست کنیم دوشه آموش یا نظامی بود اصلا ایمان نامید کرد از این کار نه آموش خیلی نیتر یه کاری انجام بده. نه ما نیتریم برخورد تندم باش کنیم خدا نکرده ایتریم ما خیلی خاله راضیش کنیم که دست از یک مسخره بزرگ برداره ما اگر بخوایم تون باش صحبت کنیم خدا نکرده ما این کار دست ما درد سر درست کنیم ما هم نبیکاریم با روزگار دنبال شکایت درد سر نی درست کنیم حالا اوزه کار نبودیم خوشبخت دست از این کار بشیم ما خواستیم دوره بانوان بچه خمونه بی باغ باید 50-60 متر ساختمون سیش درست کنیم به هر حال یه امید فردا آینده خواه های جای برسه با کار که آموشی ما رو دل سرش کرده اصلا چند یه هفته اصلا با کارش ما اصلا نمی منظور ایسته نه تا 20 سال در چه اتفاقی بیفته تا 20 سالی کی مرده کی زنده آموش چی گو هم اومده از جوهر باش صحبتی که نمیدی یکی میبینم اصلا و دادگاه هم چش نیکنه دادگاه و پاسگاه و دادگاه هم چی آقا نیکنه اصلا معلومه این گاهی رضایت میگم این توته ایز نظرشه نه اونا گر چشمش جای کاری کنه دنبال مالی بحثی ما هم نبگوی ما هم سرمایه‌داریم چه بگوی ارث سیده بشه بود یه تیکه زمین نگاه آینده الان معلوم نی من دی خدا بزرگ و هم نباید این مطرح بشه دی الان حرفه اصلا در دامی رو بیمزی کار خواستیم یعنی گفتیم تا من این حالا انشالله که راه خیر بیاد تا من چی بود انشالله درست شوی داغه کم سایسی شوی داغه کم شوی زیاد شوی قدیمیه خیلی ازیتی کنه دستاش هم اشکست این داخل آشپزخونه؟ اونش اوه خیلی سنگینه بریم یه همین سایبون بیاریم به سه قسمت تقسیمش کنیم یه قیسی رو برم یه سره باد بوش به سه قسمتش کنیم تا بزنیمش کنیم چطوری؟ تا ما برمش امارش کنم راهیل همه اتاقش تمیزی کنه راهیل چی کنی؟ آفرین راهیل اتاقش تمیزی کنه ها اتاقش تمیزی کنی؟ حالا اتاقی ما نوریم نه؟ به چرا اتاقی ولی کلا چه خوشگل اتاق راهیل آفرین یه اتاق قشنگ اتاق راهیل اتاق بعد اتاقی مانه راهیل باز سایبون خراب که سایبون باکسان خراب که خیم از اول سایبون بزنیم که سبزی از یه روش کنیم و همین پارش کنیم بریم شابونش هم برو خب یه لحظه بیار کمک تا این عملی اندازهش برش بزنی شاید خوب خوبی رفت بخوش تامینه دروس نبود شما برو مقر خب این پرنش بیاشی تا ماشین برو مقر برقه یه درز ماشین این اگر بخوایم یه بار دست هم بزنیم کنار محکم فنسخه میکنه تا زازا پارش میگم ایتره نه ایتره بکنی
سمت باره کامل بنیم 3 متر صبر کن 1 2 3 4 12 تا 3 تا 4 تاشو 4 تا بشماری اون باشه بیا بالا همین بالا یکی نم بزنی رد شو ما داده که تو سرشونه کار نه استراحتی که تا تنابیل بودیم شاید تنابیل بریم و بخواست ما تناب بخیم کار نبودیم بخواست یه بلش که بیا محکم ایرایده باید کنشو باید مشتر ناشو پای فرسی چند از نی خواب بانی جدیده بزن یکی هموندی من خوبه داخل 6 متر هند دو تاشه بندین طوری نی خب بتنام بشه بیا باشه بتنام رفت طوری نی بس اون میتونه بوری بریم تا پرده رو بردن جته درازگویی چیش کنی؟ چطوره؟ نه ای باشه با من بچهش بیبار نه او نه ای باشه بگی خیلی چینچنه بزنیمش بله بعدی ما خوب یا خیلی چیز معلومی آره بچیشی باخته همیه نه باخته همیه منه بیا به همیه بس بس وای بیا فاطمه توی بعد من صاف کنه بیا شب بیارم مختار بس دیدم اون رو دعا کرد باز وسط چیزی چند باید وسطش باید زوره که کنیم خیلی فشاری گاهی
کنیم دوباره ساعت خب یه ایده بندی وسط تو بیاری ایده بندی وسطش خوبه خب بس زیاد آخه سایه تا یه خود روشی شرین دیده بودیم اون استثنا بابا
بان نیمه چه بو هستیم بو نه یک وقتی کویشی بده بس میتونم نه بس خیار گوزه سوز نکرده خب فکر کنم جورجر خرنشونه همون تیم گلی با تا بکنیم استشون کلا در بیارم کلا نیفهم از یا ما به رو از زیر باید چی باید این دارم هم باید اساس نبا بتونی بزن شالی رو کم نه ایرم از ها نه بطوری که تا یکی تا دونه کم بهتره برس شو رای بیا نه بابا بشم چهار تا بود بیا دو تا بیا دو تا نه ما بود صاف کمسش شو برو داری برس بس نوسیه داری بیارش نه اینه ما کار منشه همه ایساس کرد نه میشه تاسی ما کار تو ببینی اصلا یه ردیف مزه همش پیچیست نه چه خوبی سوزی بزن که سنان سوزی رو نیچه حرف نه غير او باش الفرق هذا او غير ياش ست حسبات بتا برم فعلا بانی اگر دا بان نکنیش خب یا اوسی سره بی الان سه قسمش یاری اوی تو چه چهار شیریم هنه بر ها مثلا چه سایه همی گین نمیو بزرگ تشیه میو باید نسه شوهر نسی بعدا بریم موش داخل چادراست
زور یا پاسال هر هست یه چه تیم تازه انفال روشی کنه فکر گیرزا فکر هست هر هست میکنه این جوانه انفاله فکر اینو معلوم روشی هم خود یه فینا کنم خیلی رای گرما از یکی بیتا برند داخل بیا تو بغیر ایسوس گرما از یکی که تا بعد از آن هم بیم خوریدن در اتاق تو باید یه سینه رو داخلش Wine te vio? No poši. Var kesin motorun sadece sümürgü. Kesine bas boşalıyor. Kesik sümürgü. Kesik sadece sim. Yine sadece sümürgü. Benim. Yıkamam yine bir. Zümrüyen bir. Size ne? Öyle sadece bir sümürgü. Bu da bir. Sakin. Sarılayım. Ona yine. Göpüte, icabsenin, buzurtenin. Oui. Oui. والبسين
نریزه یواش بیا رایلی بیا پس بردی؟ عمران دومینی مقدار کوی نزاروشی کنم تا پوسیده بود چون دیگه هفته دکشو پا درخت ما بیده برام راست پاس کنم کود نیشتم خلص خوردم
کلا باید پوسیده شو کنیم. یا باز ضرور شو کنیم یا مواد کود کوره با گوجر. الان 3 کیلو. تا زمانی که کرم دارن اینه نه. یا برای مواظب این نبین کرم بزرگ خو اینو. این مغزل هر روی نه. نه برو. اینه این کرم یاد ایوب که این کود الان کنم این کرم درختی خره. کود باید پوسیده بود. این مغزل ببینه هر روانی رو. این مغزل هر روانی از این کرم گلی خره. کو باید کلا پوسیده بود البته نیستنو. باید بریم داخل او سنفروشی یه نوع گوگرد و یه نوع سس و کود سفید. باید بریم دست اینه بزنیم. بین پوسیده این الان مثل سال خالی کردن. این الان بابا مغزلی خری اینا اگه الان اینا بردم پا درخت نابودی بود. از این چر میزنه بر ریشه درخت. چرم سخت این اینو. بزرگی اینه. الان میتونم مغزل تا بخنش. مغزلی هم همیه ها. این خیلی خطرناکه. مرگ درخت نیست. هروایی رو خوبی؟ خیلی شال خلصه خسته گل. بلندو بیل. شادو. نیخن دیار نوری ساعت کردشت میرو و خویم خب همسایه هم که لوله بازم بالا اوقات رسد کن اون نوبت چی که ساعت 10 صبح تا اونیا را بالا تا نصفی پایکوی که قصد بالا هر قطع شیرن اونجا بر روی زمینه هر چی رسه قطع الان باغ رسیو دوم نبی کنی شاید فردا پس فردا برید دوباره بحثش کنیم ما امسال شانس گذاریم همه اوی انده بخیم تانکر بخریم 3 میلیون 4 میلیون هر 20,000 بعد 4 میلیون کیلو بیم از پارسال امسال چشمیت خوبه اما مشکل لوله داریم لوله برم خب زنگ خواهرم زنم باش صحبت کنم گم که امو رایل ما رو مزاحمی بود یه حرف بدی زن و مادر بزرگم یه روز من همی رو باش صحبت کنم گم سیسی اگه دونستی خانواده طوری هست سیسی ما معرفی شو چیه درد سری درست و بویایتی که خمم در جریان و مادر بزرگ هم صحبت کرده و چی؟ حالا گفتم ایبونی درد سری بسید مثلا زنده بویای مشکل پیشیا تا رایی دارم برگردنیم پرورشگاه دوباره برو تو خانواده خوش ایگو راهیل بریم پرورشگاه دوباره خیلی ایبونی درد سری بسید یا مشکل درست نه سماده آوازی که ما راهیل دوست داریم راهیل الان ما زنده ایمانه ما الان راهیل خویی الان نه ایمان اصلا احساس کنیم یه چی کم بود داریم ما دا وابسته با راهیل رو بیم ما باید این نقشه شو میشی آمور راهیل سینه ما باید جوری با مددکار بزرسی با یه جوری باید الان ما خواست اینا ساخت ساز کنیم مثلا این کاری که در مثلا دست با کار سر رو بید
الان با این کاری که آمور راهیل انجام داده اصلا خود دل سردمون کرده. نه ما نیمیه بی صرفی. خواهر من خیلی ناراحته بود که من شما اینطوری چی در سری بود مشکلی بود بس اختلاف خانواده و یا چی خالد چی که نای داره خالد واقعا دست هم در نگیره ما گیدوری بیوری بزرگ کنه خواهرت هم نمونست یه اتفاق خواب بیفته هیچ زمان نه ما پیش بینی کردیم نه خواهرت پیش بینی چی مثلا آمور راهیل اگر بخواستیم مثلا راهیل ترس خوشیه یه نقشه‌ای داره یه برنامه‌ای داره حتما عدیم نیستین شکایت چکنیم ما خیلی شکایت نبود ما ترسیم شکایت چکنیم بهترش کنیم از زخم نمیش بپاشین دوباره بیاد دردسر ایجاد کنی یه کارهای انجام بدی دوباره ما خیلی برای دادگاه پاسگاه ما خیلی برای یه راهی که دست از راهیل برداره الان به هر حال ان شاء الله درست شد هم خیلی چون چی اتفاق بیفتی آیتوریو ما اگه راهیل اورینسی بتسمسی آینده زفتش کنیم این باغ این ساختمون سی خوش هم ده آینده خشن خوش تصمیم میگیره چه اتفاقی بیفته سی یا چطوری زندگی کنیم مثلا نونست چه آموش خوابی آیتوری کنه یه حرف لبسنی درمون من خیلی ناراحتی بود شاید درد سر بوسی تو یا مثلا بالاخره زندگی مشکلات آدم نمونه تا فردا چه خبر مشکلات پیش یا خواب با مشکلات بالاخره راهش پیدا کنی حالا که ما بخوام به آمور راهیل فرض کنیم مثلا فردا بدونم که فردا پس فردا دوباره باز میاد سری زن ولی که بخوایم بگم نه یا ایرو باید به راهی سیش بزنیم عدین ده زیاد داره هی زیاد روی کنه ده زیاد داره پاش از جیلی میجرا سری کنه باید قشنگ گزارش ببینیم حالا اون مدد کارم که رو رفتین تیش بموقع فعلا با ملامت آروم باش صحبت کنید زیاد نیخواد مثلا اینش کنید چون که حالا یه آموش و اینش حالا شاید از نبا ناراحتش کنید جوری که ما خودمون باش صحبت کنیم عدیم ده زیاد الان ما هم گفتیم ایرو یه کار خیلی انجامی یه کار ثوابی این گفتیم پدر بزرگ رو نیتره و مادر بزرگش هم باز از او پیرامید سرپرستی کنه هم گفتیم یا من قصرش میبینم چی یه اتفاق واسه آوردی میشه مثلا فکر نمی‌کردم این خانواده‌اش بیان اینطوری بگون یا دردسر درست کنه یا صحبت اینطوری کنه نه تو مقصری نه خواهرت مقصره نه کسی مقصر نی این آمور راهیلی و فکر کنم یه حتی فکر کرده که مثلا ما وارثی نوریم فقط تنها وارثی که داره اسم پیش خودم احساسی کنم حتی اگر میگه حتی اینا کسی نارن فقط راهیل دارن آینده حالا حرف از 20 سال دیزنه دیگه ما باید 15 سال ده شاغل بین که 15 سال ده راهیل اگر بزرگی بیشه پسر ما تا 15 ساله بودیم چه خبره صبح چه خبره ده 15 حالا ما قولت بیم حالا ما فردا پسر نخوازی راهیل باید به خوش باید تصمیم گیری یا ما بر حسب سند قدیمی با احترامش درسته گذشت سندهای قدیمی به هر حال طبق روز دنیا تغییری کنه پیشرفتی کنه حالا ما تلاش کنیم نیلیم که راهیل بدبخت گناه داره ما مجبوریم که از راهیل دفاع کنیم راهیل الان خوب یعنی نه تیمانی ما دل نگرانش نه با بسته و مثلا یه لحظه نبینیمش استفاده هم بالا راهیل میگم دیگه کل ضرور کنم تا این کمیشه بین برای نه ان شاء الله درستی ما یه برنامه چیدیم به راحتی همین که آموش بخوام زام بود